اگه اجباری نبود اصلا نمیرفتم. اصلا دوست ندارم. دفعه قبلم رفته بودی سفر. روز سالگرد ازدواجمون منو تنها گذاشتی. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. اینجا رو امضا کنید. فکر کن دفعه قبل که اجبار بود، الانم همونه. دیگه باید برم. دیر شده. شاه میر، میشه وقتی رسیدی زنگ بزنی؟ راستی هدیه منو ندادی. من که گفتم یادم رفته. وقتی اومدم میگیرم بهت میدم. نه، نمیخواد چیزی بگیری. همینو بنداز گردنم. من فکر میکنم که بهم گردن بنده طلا دادی. داری شرمندم میکنی؟ مگه میتونم شرمندت کنم؟ آزرا، تو میدونی تو کاملا دیوونه‌ای. اون عشق نیست اگه آدمو دیوونه نکنه.